خدا برای چی منو آفریده؟ برای چه لذت بردنی؟ چه جوری میخواد منو مستم کنه؟ میشه این تقاضای مستی رو در من قرار داده باشه و مستم نکنه؟ میشه این تقاضای مستی رو در من قرار داده باشه و مستم نکنه؟ خدا خالق لذته و آیا خودش کمتر از مخلوقاتش لذت داره؟ خدا به چی راضی میشه برای من؟ آیا به کمتر از خودش راضی خواهد شد؟ به خدا میاد. خدا که تو رو آفریده برای اذیت کردن و آزار دادن تو آفریده یا برای اینکه تو بهره ببری؟ سر به سجده بگذاری بگی خدا من فوق العاده ممنونتم. خدا من و تو رو برای عاشق شدن نیافریده. من رو برای عاشق شدن به چی آفریده؟ خدا درباره من بی تفاوته؟ در سوره روم میفرماید اولم یتفکروا فی انفسهم، در جان خودشون نمیشینن با خودشون خلوت بکنن، فکر کنن درباره چی؟ موضوع میده، ماده فکر میده. ما خلق الله السماوات والارض و ما بینهما الا بالحق. خدا آسمان ها و زمین و آنچه در آن هست رو بیهوده نیافریده. آیا نمیشینن در خودشون بیاندیشن که خدا اینها رو بیهوده نیافریده و اجل مسمی، هدفی که داشت چی بود؟ بشین فکر کن. توضیح نمیده این هدف چیه. اجل مسمی، غایت زمانی و غایت واقعی که اینها داره، پایان میپذیره ها. اون نقطه پایان رو ببین. و ان کثیرا من الناس بلقاء ربهم لکافرون. خیلی از مردم به ملاقات پروردگار کافرن. چرا؟ چون فکر نمی کنن. اومد گفت یا رسول الله تو بیابون کمکت کردم. آقا فرمود الان حاجت بخواه از من بهت میدم. گفت پس بذار فکر کنم. رفت فکر کرد اومد گفت میخوام هم درجه تو باشم در بهشت. آخرش رو گفت. آقا رسول خدا یه سوال ازش کرد. خودت فکر کردی به نتیجه رسیدی یا کسی بهت گفته؟ اگه گفته بود کسی بهم گفته ازش قبول نمی‌کرد. گفت خودم فکر کردم. آقا فرمود توضیح بده برای چی؟ گفت فکر کردم این دنیا که تموم میشه هر چی ازت بگیرم از بین میره. اون دنیا خدا جایی بالاتر از اون جایی که به تو میده نداره. من اونو میخوام. اگه داشت به تو میداد. پس خواسته ای برای بشر بالاتر از جایی که تو هستی نیست. پیامبر فرمود قبوله، میبرم. چون فکر کرد. گفت زیاد سخنرانی گوش بدم خوبه؟ گفتم نه، به هیچ وجه. به هیچ وجه. پس کی خودت میخوای فکر کنی؟ خودت پیش امیر المؤمنین علی علیه السلام بودی، یه ساعتی ول کن برو خودت باش. بعد از اینکه فکر کردی به یه نتیجه میرسی. ببینی ارزشمندترین چیزی که به عنوان هدف باید انتخاب بکنی ملاقات پروردگار در بهترین حالته. این میشه هدف غایی زندگیت. فکر کن به اینجا برس. من یک هدف در زندگی دارم. فقط میخواهم به خدا نزدیک بشم. هیچ چیز دیگری برای من ارزش ندارد. فقط من به تو نزدیک بشم. یک کمی دیگه فکر کنی یه اتفاقهای دیگه میفته. اونم این که فقط این هدفت میشه.